یه روایت ناب 24 عیار طلای این روایت خطاب میکنه به حضرت مسیح. هر وقت میخوای بیای پیش من خودم بهت بگم چجوری دوست دارم بیای پیش من. و بعد یادمون بده دیگه، ما که چیزی بلد نیستیم. وقتی میخوای بیای پیش من، حبلی من قلب کل خشوع. حالا فارسی عمقیش اینه: مسیح با دل شکسته بیا. اینجا شکست دلی میخرند و بس. با دل شکسته، با دل فروتن اینجوری بیا. و من بدن کل خضوع. لاتی نیا پیش من، سینه‌تو سپر نکن پیش من، بدن تو آروم کن، فروتن کن. یه جوری بدن تو به من نشون بده که مولای من وزن ندارم، قیمت ندارم، هیچی ندارم. میای پیش من و من عینیک دموع. با اشک چشم، با اشک چشم